سلام، چهارشنبه 27 دی 96، 17 ژانویه 2018 میلادی. در مورد 5 موضوع امروز صحبت میکنیم. موضوع اول این که شعار نویسی بر دیوارها به صورت گسترده‌ای در بسیاری از شهرهای کشور دیده میشه. عمدترین شعاری که به دیوارها نوشته میشه مرگ بر خامنه‌ای است و گاهی حرفهای جالبی هم زیر اون نوشته میشه، مثل اینکه زیر یکی از مرگ بر خامنه‌ای ها نوشته اگر پاک کنی باز می نویسم، یا جای دیگه نوشته شورش چه مزه‌ای داره آقا. و معمولا در جنبش های اجتماعی، در مراحلی که مردم چند قدم مثل موج دریا میرن عقب که دوباره برگردن، برای حفظ انسجام و تداوم اعتراض به روش های مثل شعار نویسی در روی دیوارها میپردازند تا در فرصت بعدی دوباره حرکت کنند. مسئله بردن دستگیر شدگان به خانه های امن سپاه باز هم گزارش های دیگری ازش دریافت میشه که اسباب نگرانی است و اعتراض و فشار باید آورد به اینکه هرچه زودتر سپاه اسامی حدود 4000 دستگیر شده رو باید اعلام بکنند و کسانی رو که مدعی هستند آزاد شدن رو هم شفاف اعلام کنند تا معلوم بشه که افراد دستگیر شده در کجا هستند. مالباختگان مؤسسه سامن هم امروز جلوی ساختمان مؤسسه در خیابان کریم خان تهران تجمع اعتراضی داشتند. رانندگان کشت و صنعت آستانه قدس رضوی هم در مشهد امروز با به حرکت درآوردن ماشینالات کشاورزی که راننده اونها هستند، از قبیل ماشین‌های تراکتور و کمباین و غیره، دست به اعتصاب زدن. 500 کارگر روزمزد کشت و صنعت نیشکر 7 تپه هم تجمع اعتراضی داشتند برای مطالبات مزدیشون در محوطه مجتمع. و 250 کارگر منسوج کیانکرد ملایر هم 6 ماه حقوق و 2 سال ایدی طلبکار هستند. اعتراضات کارگران ماشینالات تراکتورسازی تبریز هم 32 روز خودش رو پشت سر گذاشت. 220 کارگر از 10 ماه پیش که کارخانه تعطیل شده کماکان بلا تکلیف هست. موضوع دوم این که زندانیان سیاسی سالن 10 زندان رجایی شهر 21 روز اعتراض خودشون رو پشت سر گذاشتن. زندانیان با نگرفتن جیره غذاییشون اعتراضشون رو اعلام میکنن به دلیل شرایط بد زندان، نبودن امکانات تهویه آب گرم و غیره و غیره، و حمله ای که به اموال اونها کردند و به یغما بردند و به بندهای دیگه فروختند، وسایلی مثل یخچال، تلویزیون، پتو و غیره که زندانیان از پول خودشون فراهم کرده بودند و ریز اونها رو اعلام کردند که به قیمتهایی که در زندان این وسایل به دست زندانیان میرسه، جمع که بزنید بیش از 385 میلیون تومان ارزش اونهاست. گلرخ ابراهیمی ایریایی، زندانی سیاسی سرشناس در زندان اوین، پرونده جدیدی براش باز کردن با اتهام اخلال در نظم زندان. همینطور برای آتنا دائمی هم پرونده جدیدی باز شده که هنوز از محتویات اون خبری در دست نیست. باقر نمازی، دیگر زندانی سیاسی 81 ساله ایرانی امریکایی هم که 4 بار در طول امسال به بیمارستان کارش کشیده، مجدداً راهی بیمارستان شده. مشکل آقای نمازی مسئله فشار خون و قلب و ضربان قلب است.
موضوع سوم این که یک کارمند زی حسابی مدیریت بخش اکتشاف وزارت نفت 15 میلیون دلار و 60 میلیارد تومان بیش از 120 میلیارد تومان رو برداشته و به کانادا گریخته. هدایت الله خادمی نایب رئیس کمیسیون انرژی مجلس این خبر رو تایید کرده و اعلام کرده و گفته ممکن است که رقم دزدی و اختلاس بیش از این باشه، ضمن اینکه احتمال دست داشتن مدیران رده‌های بالاتر هم در این دزدی وجود داره. فیلم جدیدی رو آقای شاهد علوی خبرنگار در دنباله فیلم‌های قبلی که از جلسه رهبر کردن آقای خامنه‌ای در مجلس خبرگان بوده منتشر کرده. روزنامه ایران نوشته که درز کردن این فیلم ها از آرشیو صدا و سیماست و به هر حال در دنباله فیلم های قبلی که نشون میده چگونه با تقلب آقای خامنه ای رو خودش میگفت به حال مملکت خون باید گریست اگر من رهبر بشم و به صورت موقت به رهبری گذاشتند. و در این فیلم هم دیده میشه که برای اینکه به وحشت آقای خامنه ای از اینکه فقیه نیست و مرجع نیست غلبه بکنن، آقای هاشمی رفسنجانی و دیگران چاره اندیشی میکنند، مثل آقای جنتی و موحدی ساواجی و غیره، که ایشون یک شورای فقهی براش درست بشه و با مجمع تشخیص مصلحت نظام هم مشورت کنه. اما مسئله این مسئله رهبری آقای خامنه‌ای به شدت از این زاویه زیر سوال رفته و گمان زنی های مختلفی هم در خصوص درس کردن این فیلم ها به خبرنگاران خارج از ایران مطرح شده. پاره گمانه ها میگه احتمالاً ممکن است که منشأ اون از وزارت اطلاعات آقای روحانی باشه و این هم بخشی از دعوا بر سر بحران جانشینی قلمداد بشه. به هر حال آقای خامنه ای که مردم عملاً در خیابان با مرگ بر خامنه ای گفتن و نوشتن بر دیوارها ولایت فقیه او رو باطل کردن و از رهبری عزلش کردن، با این فیلم ها پیشینه و مشروعیت حتی انتصاب روز اولش هم زیر سوال میره. موضوع چهارم این که سایت تابناک که به آقای محسن رضایی تعلق داره خبر عجیبی رو نقل کرده و گفته دولت های روسیه و سوریه توافق کردند که شرکت های ایرانی رو از پروسه بازسازی سوریه کنار بگذارن، اگر هم قرار باشه بیان باید از روس ها اجازه بگیرن. همین سایت خطاب کرده، حمله تندی کرده به روسیه و گفته که روسوفیل های وطنی اون وقت تریبون رسانه ملی رو در اختیار روس ها میگذارن تا منافع روسیه رو در ایران تبلیغ کنن. ضمناً گفته در دولت همین موضوع مطرح شده و اسباب نگرانی است. نایب رئیس اتاق بازرگانی بعد از اعلام کرده که بعد از 12 سال سفرهای مکرر به چین به قاطعیت میتونه بگه که در چند ماه گذشته به چینی ها آب پاکی رو روی دست ایران ریختند. او گفته دولت چین به سرمایه گذاری در ایران رو تقریبا ممنوع کرده، مشتری های ایران از ایران دیگه خرید نمی کنن، شرکت های چینی که مشتری بودن، برای اینکه مشکل پرداخت دارن و عملا هم دولت چین بهشون میگه که این کار رو نکنن. حساب های شرکت های ایرانی در چین که سالها اونجا کار کردن بسته شده و ناچارند که یک به زیر نام یک چینی حساب باز کنه. ضمناً آگاهانه چینی ها مسیر
پروژه بزرگ راه ابریشم رو جوری تغییر دادن که از ایران عبور نکنه و به جای بندر چابهار بندر گوادر پاکستان رو تجهیز بکنن، موضوعی که قبلا هم راجع بهش صحبت شده. و در واقع این رو من عرض میکنم که چینی ها مدت هاست که معتقدند حکومت ایران قابل حساب نیست و حکومتی است که زیر پاش سسته، تنها باید بهش کالا فروخت و هیچ نوع همکاری نکرد، به خصوص اینکه نمیخوان رابطهشون با امریکا خراب بشه. وزارت خزانه داری امریکا هم امروز هشدار داد به تمام شرکت ها و مؤسساتی که با ایران تجارت میکنند و گفت که شفاف اعلام کردیم که این شرکت ها در معرض مخاطرات مهم معامله با ایران قرار دارند که این مخاطرات عمدتا تحریم های امریکاست. اما موضوع آخر این که جناب آقای علاءالدین بروجردی ظاهرا وظیفه دفاع از چینی ها و سنگ اونها رو به سینه زدن به عهده داره، چون فرمودند که شایعات درباره قصور احتمالی چین در حادثه کشتی سانچی خط امریکاست. اندکی صبر، سحر نزدیک است، تا فردا شاد، پیروز، موفق و سرفراز باشید به امید پیروزی ایران و ایرانی.